اما نشریه پولیتیکو به نقل از دو منبع آگاه خبر داده مارکو روبیو وزیر خارجه آمریکا و استیو ویتکاف فرستاده ویژه دونالد ترامپ در امور خاورمیانه قرار این هفته و پیش از برگزاری دور دوم مذاکرات با جمهوری اسلامی برای گفتگو درباره این مذاکرات و درگیری‌های اوکراین و غزه با مقامات فرانسوی عازم این کشور بشن. بنابراین گزارش استیو ویتکاف قراره با امانوئل مکرون رئیس جمهور فرانسه دیدار کنه و مارکو روبیو هم قراره با ژان نوئل بارو همتای فرانسوی خودش ملاقات داشته باشه. این در حالیه که بسیاری بر این باور هستن که ترامپ برای مذاکره با جمهوری اسلامی ذی‌نفعان برجام یعنی تروریکای اروپایی، چین و روسیه در طرف دیگر رو کنار گذاشته و تلاش میکنه تا خودش این موضوع رو پیش ببره. در سوی دیگه در روزهای اخیر بسیاری از تحلیلگران سیاسی در تحلیل‌هاشون نقش استیو ویتکاف رو بسیار برجسته کردن. اونها یا از او چهره‌ای تصمیم گیرنده ترسیم کردن و یا چهره‌ای که تجربه لازم برای رویارویی با جمهوری اسلامی که سالها در مذاکرات پیچیده تجربه کسب کرده رو نداره. مذاکراتی که همچنان طرف آمریکایی اون رو ملاقات میخونه نه مذاکره. اما آیا واقعاً ویتکاف شخصی تصمیم ساز و تصمیم گیر در این گفتگوهاست؟ برای بررسی این موضوعات و پاسخ به این پرسش دعوت کردم از علیرضا کیانی تحلیلگر سیاسی تا با ما همراه باشن. درود بر شما آقای کیانی. اگر که ارتباطتون بله. درود بر شما. اجازه بدیم من ابتدا با سفر مارکو روبیو و ویتکاف به فرانسه آغاز بکنم. آیا این اقدام یک استراتژی از سوی دونالد ترامپ برای تسلط بر روند مذاکرات و یا اینکه تلاشیه برای هماهنگی بیشتر با متحدان اروپایی از جمله همین فرانسه‌ای که نقش ویژه‌ای هم در برجام داشت؟ عرض درود و ادب دارم خدمت شما و مهمانان، ببخشید بینندگان برنامه. به نظر من برای پاسخ به این پرسش بسیار مهمه که یک رفتارشناسی از دولت ترامپ کلاً انجام بگیره. خیلی سریع سعی میکنم که در واقع نگاهم رو بکنم، چون دولت ترامپ حقیقتش خیلی فرمول پذیر نیست و بر اساس اینکه خیلی فرمول پذیر نیست پیش بینی پذیری رفتارش هم خیلی آسان نیست. ولی خب به هر حال یه سری شاخصه ها هستن که به نظر میشه گفت شاخصه های ثابتی هستن تقریبا، از جمله اینکه دولت ترامپ بارها نشون داده که به جای چند جانبه گرایی که سنت رفتاری دموکرات های آمریکاییه و مثلا اگه یادتون بیاد انتونی بلینکن وزیر خارجه بایدن همیشه روش تاکید داشته که باید چند جانبه گرا بود، در همکاری با اروپایی ها باید مسائل جهان رو حل کرد، سعی میکنه به صورت یک جانبه عمل کنه و اساسا همونطور که میدونید انتقادات تندی هم از اروپایی ها به عمل آورده. حالا فارغ از اینکه ما با اون انتقادها موافق هستیم یا خیر، مثلا سر همون خروج از برجام خب کنار گذاشت متحدان اروپایی رو در می 2018. حالا اگه بخوام به پرسش شما خیلی مستقیم پاسخ بدم، میتونم بگم که به نظر میرسه که سفر فرزند روبیو به فرانسه اینگونه نباشه که بخواد به تعبیر شما هماهنگی ایجاد کنه، بلکه به نظر من میخواد کنترل بازی رو دست آمریکا نگه داره. ضمن اینکه شما باید در نظر بگیرید خود آقای مکرون هم البته اخیراً بابت هسته‌ای شدن جمهوری اسلامی ابراز نگرانی کرد. جمهوری اسلامی رو امنیتی ترین مسئله خاورمیانه دونست، پرچالش ترین مسئله خاورمیانه دونست و ضمن اینکه باز هم باید در نظر بگیرید خود روبیو یکی از چهره‌های ضد مماشات در سیاست خارجی ایالات متحده آمریکاست و هر نوع گفتگوی مشروط یا حتی توافق محدود با جمهوری اسلامی رو هم رد کرده و از جمله مقامات عالی رتبه آمریکاییه که با شاهزاده رضا پهلوی هم دیدار داشته. این اشاره به دیدار با شاهزاده از این منظر مهمه که شاهزاده مهمترین چهره دیگری جمهوری اسلامیه و عمیقاً هم مخالف هر گونه توافق با این رژیم هستش و روبیو همونطور که میدونید در آستانه نصب به عنوان وزیر خارجه با لحن بسیار تندی در مورد جمهوری اسلامی حرف زد و از جمله کسانی که همیشه بر روی تفاوت بین رژیم جمهوری اسلامی و ملت ایران تاکید میکنه.
آقای کیانی اجازه بدید برگردیم به ویتکاف. استیو ویتکاف رو تحلیلگران همونطور که پیشتر هم اشاره کردم، خب یک بخشی از تحلیلگران اون رو تصمیم ساز و تصمیم گیر در مذاکرات میدونن. عده دیگه اعتقاد دارن که ایشون فاقد صلاحیت برای اینکه بخواد با جمهوری اسلامی وارد مذاکره بشه، چون جمهوری اسلامی رو نسبتاً از ایشون قوی‌تر می‌بینن در مذاکره. با توجه به نقش ایشون در هدایت هیئت آمریکایی در گفتگوهایی که بین تهران و واشنگتن هست، آیا واقعاً ایشون رو میشه در قامت یک تصمیم ساز یا یک تصمیم گیر دید؟ من بسیار بعید میدونم ویتکاف تصمیم ساز سیاست آمریکا در قبال ایران باشه و اساساً چون تصمیم ساز نیست، چون بک‌گراند دیپلماتیک نداره به هیچ عنوان و به علت همین خصایص دقیقاً بسیار هم قابل کنترل توسط ترامپ انتخاب شد. حالا من اینطور فکر میکنم. میدونید که ویتکاف و ترامپ به واسطه فعالیت تو بازار نیویورک رفاقت قدیمی دارند و استیو ویتکاف هم همونطور که اشاره کردید نه دیپلمات حرفه‌ای بود، نه سابقه‌ای در سیاست خارجی داشت، نه حضوری در نهادهای امنیتی داشت، ولی به اصطلاح میگم دقیقاً باز به همین دلایل، چون ترامپ خیلی براش وفاداری افراد مهمه و از اون طرف نسبت به ساختارهای دولتی هم خیلی بدبینه، نسبت به چیزی به نام دولت پنهان نسبت به اینها بدبینه. تیپ‌هایی مثل ویتکاف رو میپسنده که مأمور اجرای خواستهاش باشن، به خودش وفادار باشن، به خودش پاسخگو باشن. حالا پس اگر ویتکاف رو تصمیم ساز سیاست آمریکا در قبال ایران ندونیم و اون رو صرفاً مأمور اجرای خواستهای ترامپ بدونیم، باید بدونیم ترامپ در مورد ایران چی فکر میکنه. حالا من شخصاً یه پرانتز اگه اجازه بدیم باز کنم، این حالا خود آقای ویتکاف هم بارها گفتن که من اجرا کننده دستورات ترامپ هستم. آیا فکر میکنید که مثلا حضور ویتکاف یا انتخاب ویتکاف برای این گفتگوها یه مقدار هم برمیگرده به بک‌گراند اقتصادی ایشون، به اون بحث همین که شما فرمودین رفاقت دیرینه‌شون تو زمینه اقتصادی، یا مثلا بخوام به جمهوری اسلامی پیشنهادات اغوا کننده اقتصادی بدن مثلا؟ نه، پیشنهادات اغوا کننده اقتصادی رو که بعید میدونم، چون اساسا مسئله حضور سرمایه گذاری خارجی در جمهوری اسلامی ربط خیلی زیادی به مسئله به اصطلاح این هسته‌ای نداره. جمهوری اسلامی اساسا ساختار غیر قابل اعتمادی داره. جمهوری اسلامی رژیم گروگانگیره و بسیار بعید میدونم که چنین چیزی بخواد اجرایی بشه با وجود این جمهوری اسلامی کنونی. ولی دقیقاً همونطور که گفتید، به علت اینکه فرد حالا بازاری بوده به اصطلاح، ترامپ شاید فکر کرده که این میتونه چونه زن خوبی باشه و میتونه حرف ترامپ رو هم گوش کنه، اون حرفا رو ببره پیاده کنه. ولی در نظر بگیرید که اساساً در دولت ترامپ دو نگاه وجود داره. یه نگاهی مثل نگاه روبیو و یا وزیر دفاع فعلی که کل داستان هسته‌ای ایران باید جمع بشه. یه نگاهی هم وجود داره مثل نگاه مثلا این تولسی گابارد و کسایی که نگاه انزواگرایانه رو دنبال میکنن که اون نگاه میگه هر طوری هست یه توافق باید ببندیم و از داستان ایران خودمون رو خارج کنیم و به خاطر همین باید دید که ترامپ در نهایت به کدوم نگاه نزدیک خواهد شد و این هم کاملا بسته است به نوع رفتار جمهوری اسلامی در این مذاکره. بله، خیلی ممنون. واقعا باید ببینیم که در روزهای آینده چه اتفاقاتی در گفتگوهایی که از شنبه قرار دوباره شروع بشه میفته. خیلی سپاسگزارم از حضور شما در میز خبر. علیرضا کیانی، تحلیلگر سیاسی که با ما همراه بودید.